که خودش میخواسته رفته خریده. او لباس بسیار طراحی بالا هم کرده که لباس کسی دیگه در عروسی نداره. تصادف وقت لباس روی خانه مانده بوده، زنگ آمده که مادرش بوده، خواهرش بوده، رفته خود به زنگ مصروف شده، با او صحبت میکرد. تفلکش آمده قیچی گرفت، قیچی میشه بوده هم لباس چیر چیر کرده. طفل از دیگه پاره پارش کرد. وقت مادر میایه این حالت را میبینه، آنقدر هیجانی و آنقدر عصبانی میشه که طفل بالا میکنه، از سرش بالا میکنه، به زمین میزنه. میبینه که طفل جان داده. دمی حالت بعد از چند دقیقه بعد شوهر داخل خانه میشه، طفل اونجا از دهنش خون میره، لباس اینجا پاره پاره است. چی شده؟ ای تو کرد، من تو کردم. او قیچی رو بر میداره، گلو نزنه میبره. هم مادر به خاطر یک کالا، ببین تحمل نیست، صبر نیست، نفس پرستی به کجا انسان میرسانه، هوا و خواهشات انسان به کجا میکشانه. هم اولاد از دست داد، هم خودش مرد، هم لباس پاره شد، هم زندگی شوهر خراب شد. New to Medicare